سلام سلاطین، خوش اومدید به این ویدیو. سلاطین امروز اومدم یه شیدر پک خفن بهتون معرفی کنم که از ماینکرافت سروایول لذت کافی رو ببرید. بریم سراغ ویدیو. خب بچه ها، شما نیاز به برنامه استاد ماینکرافت دارید که میتونید از تو مایکت هم تهیهش کنید. میرید داخل استاد ماینکرافت یا همون Maps for Minecraft. اینجا می نویسید شیدر و میزنید رو قسمت افزوده ها. قسمت شیدر ها میاد بالا 6 تا میشونید میاد پایین چون هیچ تغییر نمیکنه. شیدر TTV شیدر رو انتخاب میکنید، دانلودش میکنید. چون من از قبل دانلودش کردم دانلودش نمیکنم، میرم توی ماینکرافت. خب اومدم توی ماینکرافت. بچه‌ها میرید توی ستینگ مپی که میخواد رو شیدر بندازید، بعد میرید اون پایین قسمت دوم. بچه‌ها الان شیدر من رو آنه، حتما هم یادتون باشه که این شیدر باشه. اگه رو قسمت پایین باشه یعنی اینجا، شیدرتون نمی. خب پلیو میزنید که الان شیدر رو مپتون، پلیو میزنید که اجرا بشه. کل طول میکشه، حدود 1-2 دقیقه طول میکشه که بره تو مپ، ولی تصویر خوبی بهتون ارائه میده. بچه ببخشید اگه خود طول کشید. خب کارو بگیر. تو ببین فقط گله داره برات میرقصه با موج باد. نگاه کن علفا رو، خدایی اصلا کیفیت بین. تو من اینو نمیخوای. برگ درخت داره تکون میخوره. بعد بذار من روزش کنم. تو کارو بگیر. نگاه کن تو، اصلا زمین روشن‌تر شده. اصلا ببین خدایی کارو بگیر. تو اصلا بهت الهام میده، میگه بیا سروایول بازی کنیم. آبشو ببین تو، موج نداره. بچه یه مود جدا داره اون. اگه زیر این ویدیو بیشتر از 20 نفر بنویسن که مود موج دریا رو بذار، من براتون ویدیو کاملشو با آموزششو براتون میذارم. بچه ببینید آسمون رو ببین تو اصلا هوا رو ببین، جلوتر مهه. اصلا تو تا رو دیده بودی؟ اصلا خدای دیده بودی؟ اصلا نگاه ابرا رو، خدای خورشید. من خورشید به این تمیزی تا حالا تو عمرم ندیدم. اصلا خداییش اصلا عالیه. بچه نظراتتون بنویسید تو کامنت ها. اصلا نگاه برگو بارون گرفت. الان زامبیا جر میدن یا علی. خب بچه ببینید فقط شما اصلا خدایی حال نمی کنید. برگی درخت زکون بخوره. برانم تازه برای نسخه 1.21 بچه خدایی نما کنید. برای نسخه 1.21 یا شوخی نمی کنن. یا علی لشکر زامبی کلیپر رو بگیر. اصلا خدایی نما کن. با این کیفیت زامبی بیفته دنبالت، فقط دلت میخواد بذاری یه جا اینا بزننید. یا علی رد و برها رو. بچه ها امیدوارم این ویدیو خوشتون اومده باشه. تا یه ویدیو دیگه، خدافظ. روح پاک صلوات.